و مبارک تو هر شم چراغش انبلی بود مبارک. درود دوستان عزیزم، امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستین حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. اینجا ایستگاه تئاتر شهره، یکی از ایستگاه‌های شلوغ و پر رفت آمد متروی تهران. داخلش پر بازارچه است که شما میتونین قدم بزنین و جنسایی که وقت نمی‌کنین بریم بازار بخرین رو از همینجا خریداری کنین. از اینجا میخوایم با هم بریم به سمت ایستگاه صادقیه، همون ایستگاهی که میره به سمت کرج، ولی باید شادمان پیاده بشیم، خط عوض کنیم تا بتونیم بریم به ایستگاه صادقیه. مترو تهران در سال 1377 در 16 اسفند ماه یا 7 مارس 1997 افتتاح شد. تعداد خط‌هایی که مترو تهران داره 7 تا خطه و ایستگاهاش 151 ایستگاه هست. تعداد قطارها هم 217 تاه که 1514 تا واگن میشه. قیمت هر بلیت هم 3700 هست. با من همراه باشید و تا آخر ویدیو رو ببینید و خیلی خوشحال میشم که از من حمایت کنین با لایک و سابسکرایب کانالم تا بتونم ویدیوهای بیشتری برای شما عزیزان ارسال کنم.
امید برم ببرم یاری بر روی من بگذارم جیت شبیر در نماش ابریشم یاری بر روی من اجرای مراسم حنابندان مردمان شمال ایران. نیارم با خدا نیاری نامه یاری برده روی ماما مشتی دوای برم اشتم بکشم یاری برده روی ماما حیار حیار یاری برده روی ماما زنبی لبار ویو برده روی ماما حیار حیار یاری برده روی ماما زنبی لبار ویو برده روی ماما مبارک با مبارک با مبارک مبارک با همه با جنها مبارک با مبارک با مبارک شمع ویو اشتن منزل مبارک مبارک با مبارک با مبارک شمع ویو اشتن قدم مبارک مبارک با مبارک با مبارک مبارک با همه با جنها مبارک با مبارک با مبارک تو هر شم چراغش انبری بود مبارک با مبارک با مبارک همون کدور مبنه چمن چمیسو مبارک با مبارک با مبارک مبنه المدر و سبر عاشق ازش دل سیادی به تچمن آخو خلنا نرو مبوجان هنو بندو نشنو خلنا نرو مبوجان هنو بندو نشنو اینجا به ایستگاه صادقیه رسیدیم که از اینجا دوستانی که میخوان به کرج برن میتونن خط عوض کنن و به شهر کرج یا البرز جدید برون. دوستان عزیزم، امیدوارم از قدم زدن در مترو تهران از ایستگاه تئاتر شهر به ایستگاه صادقیه لذت برده باشین. دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.